امشب در 24 نمایش تجهیزات جنگی و آمادگی برای جنگ در تهران همزمان با اذعان خامنه‌ای به تنگدستی در ایران. خوشبختانه ما با همه سختی‌ها و تنگدستی‌ها و مشکلاتی که وجود داره نقاط مثبت فراوانی در کشور داریم. رهبر جمهوری اسلامی میگه دستگاه‌های فرهنگی باید برای انتقال ارزش‌های جنگ و شهادت به جوان‌ها اقدام کنند. انتشار گزارش‌ها از نظارت دقیق آمریکا و اسرائیل بر کمک‌های نظامی چین به جمهوری اسلامی. فاینانشال تایمز میگه نمایشگاه تسلیحاتی تهران تلاشی برای تغییر افکار عمومی در ایرانه. و فشار تازه بر مسکو و واشنگتن با تشکیل یک کمیسیون بین‌المللی برای جبران خسارت‌های جنگ به اوکراین. بیش از 35 کشور اروپایی از تشکیل این نهاد حمایت کرد. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. رهبر جمهوری اسلامی ساعتی پیش با اشاره به تنگدستی و مشکلات در ایران گفته هنوز نقاط مثبت زیادی وجود داره. علی خامنه‌ای گفته این آمادگی‌های فعلی در ایران باید برای حرکت در جهت اسلام و انقلاب تقویت بشن. خامنه‌ای در این حال گفته نباید انگیزه‌های دوران جنگ ایران و عراق خاموش بشه و باید دستگاه‌های فرهنگی برای انتقال این ارزش‌ها اقدام کنند. خوشبختانه ما با همه سختی‌ها و تنگدستی‌ها و مشکلاتی که وجود داره نقاط مثبت فراوانی در کشور داریم و آمادگی‌های زیادی انسان مشاهده می‌کنه در کشور برای حرکت در جهت انقلاب، حرکت در جهت اسلام. انسانی رو مشاهده می‌کنه و می‌بینه. امیدواریم انشالله که این تقویت بشه. همکارم محمد ماشینشن از استودیوی ما در واشنگتن و جمشید برزگر روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو با ما هستند. با محمد شروع می‌کنم. ایرانی‌ها همین الان هم شرایط اقتصادی سختی دارن، ولی به نظر آن چیزی که آقای خامنه‌ای داره بهش اشاره می‌کنه شاید شرایط بسیار دشوارتری شبیه دوران جنگ ایران و عراق است. آیا همچین ظرفیتی اصلا وجود داره برای ایرانیان در این دوران که بتونن دوباره برگردن به شرایط آنچنینی؟ درود و سلام به شما و بینندگان. ببین واقعیتش آقای خامنه‌ای در صحبت‌های امروز میشه گفت که از کنار مسئله خیلی تقریبا عبور کرد. یعنی این گردابی که الان داره اقتصاد ایران رو در خودش میبلعه، زندگی تقریبا تمام مردم ایران در همین 48 ساعت گذشته آسیب قابل توجهی دیده. هر جای دیگر دنیا اگر بود، دولتی اگر هر دولتی که بر سر کار بود باید سقوط میکرد. الان مسئولان باید میومدن عذرخواهی میکردن، حداقل اینکه شرایط رو میگفتن که به رسمیت میشناختند این مشکلاتی رو که به وجود آمده و سیاست‌های رو تغییر مسیری رو، سیاست‌های جایگزینی رو ارائه می‌کردن برای تغییر مسیر. اما مسئله اینجاست که در صحبت‌های آقای خامنه‌ای که من دنبال می‌کردم ایشون صرفاً پافشاری کرد عملاً برای ادامه همون مسیری که ایران رو تا امروز به اینجا کشیده و کماکان به نظر میرسه که اون دوران جنگ رو به عنوان همون دوران طلایی امام راحل رو به عنوان گلد استاندارد، انگار به عنوان استاندارد طلا در ذهن دارن و تمام تلاششون این است که ما بتونیم اون دوران رو به یه نحوی، به یه ترتیبی دوباره تکرار کنیم. ایشون البته وقتی راجع به جوان‌ها هم صحبت میکنه بحث شوق به لقاء الله و این حرفا، یعنی عملاً فدا کردن و قربانی کردن خودشون جوان‌ها برای اینی که برن و به خدا برسن رو تجویز کرده امروز. عملاً به عبارت دیگه هیچ راه حلی، هیچ چیزی برای این شرایط، راه حلی برای شرایط فعلی نه تنها ندارند بلکه عملاً دارن پافشاری میکنن برای تکرار تاریخ که اون هم عملاً خوب امکان پذیر نیست. آقای برزگر، از منظر اجتماعی چقدر به نظرتون چنین آمادگی میتونه وجود داشته باشه؟ چون به نظر میرسه که رهبر ایران عملاً داره شرایطی رو تصور میکنه که اگر جنگی صورت بگیره یک حمایت عمومی یا دست کم یک حمایت نسبی برای مقابله با به زعم و دشمن خارجی وجود داشته باشه، ولی به نظر میرسه شرایط در ایران الان بسیار متفاوته با زمان جنگ ایران و عراق. اولین که خیلی ها این رویارویی ها رو قابل مقایسه با اون نمیبینن، چون اون موقع یک دشمن متخاصم خیلی روشن خارجی وجود
وجود داشت صدام حسین. مشروعیت حکومت حتی از اون موقع بسیار کمتر هست. ایرانی‌ها بسیار جهانی شدن، به واسطه شبکه‌های اجتماعی دنیا رو می‌بینن. مشروعیت حکومت به شدت پایین آمده. همه اینها به نظر میرسه که کار رو خیلی دشوار داره میکنه در فرصتی که به نظر زیاد هم نیست برای خامنه‌ای. بله، با سلام به شما آقای ماشینچیان و بینندگان شما. کاملا درست می‌فرمایید آقای فرهزاد. ببینید علی خامنه‌ای نه تنها کاری نمی‌کنه برای مشکلاتی که شخص او مسئولیت اصلی رو در ایجادش داشته، در تحمیل فقر به ایران، در نابودی محیط زیست کشور، در این نهادینه شدن فساد به این گستردگی، در چپاول اموال ملی نقش اصلی رو داشته و در واقع این فقر و گرانی رو به جامعه تحمیل کرده، این سرکوب و اختناق رو به جامعه تحمیل کرده. اما نه تنها قصدی برای جبران این اشتباهات نداره، نه تنها با مردم ایران همدردی نمی‌کنه، بلکه این درد و مرارت و رنجی رو که به مردم ایران تحمیل کرده عملاً داره به مسخره میگیره. شما ببینید قبلا هم علی خامنه‌ای از حرکت به سوی قله‌ها و فتح قله‌ها صحبت کرده بود. واکنش این حرفا رو همه ما در سطح جامعه دیدیم و شنیدیم. ویدیوهای فراوانی که مردم در واقع این جمله علی خامنه‌ای رو با اشاره به واقعیت‌های زندگی خودشون به تمسخر میگیرن و نشون میدن که او تا چه اندازه از واقعیت‌ها بیگانه است. در همین سخنرانی تاکید میکنه، میگه که انسان میبیند، مشاهده میکند حرکت در جهت اسلام و انقلاب رو. خب چه کسی این حرکت رو امروز در جامعه ایران میبینه؟ خود همین علی خامنه‌ای که مدعی دیدن چنین حرکتی است در جامعه به سمت اسلام و انقلاب، اگر به خاطر بیاریم در همون آغاز حملات اسرائیل در جنگ 12 روزه، در دوست سخنرانی اول خود او حرکت در جهت اسلام و انقلاب رو متوقف کرد و مسیر حرکتش رو به سمت ایران برگردوند و یادمون میاد که اون البته که خدعه بود، البته که دروغ بود و او دل در گروه ایران نداره، ولی خب در حداقل خود او که شاهد زنده این موضوع هستش که حرکتی در جامعه ایران به سمت انقلاب و به سمت اسلام وجود نداره و از جمله خود علی خامنه‌ای هم برای مدتی در اون زمانی که در مخفیگاه بود از ترسش، در زمانی که اون خفت تاریخی رو به مردم ایران، به کشور ایران، به تاریخ ایران تحمیل کرد، خود او هم از این مسیر منصرف شده بود و سنگ ایران رو به سینه میزد. در کجای جامعه خب می‌بینید یعنی تفاوتی که وجود داره، دره بسیار بسیار بزرگی وجود داره بین این چپاولگرانی که خون ملت رو و ثروت ایرانیان رو چپاول میکنن و آنچه که در واقعیت در جامعه ایران، در ذهن مردمان و در زندگی روزمره ایرانیان امروز وجود داره و علی خامنه‌ای هرگز نمیخواد اینها رو ببینه. تصورش این هستش که الان که به خیال او خطر حمله کاهش پیدا کرده و بیشتر از مخفیگاه و زیرزمین خودش خارج میشه، مجددا این سخنرانی ها رو برگزار میکنه، با مثلا بسیج کردن مداحان یا مثلا کنگره برای شهدای جنگ برگزار کردن و نمیدونم ایجاد تکلیف مذهبی و روح در واقع شهادت و خود را برای این نظام قربانی کردن همچنان در جامعه وجود داره. میخواد اینگونه در مقابل کسانی که نشون دادن تا چه اندازه برتری نظامی دارن، چگونه توانستن آسمان ایران رو فتح کنن، تأسیسات اتمی با اون هزینه رو با خاک یکسان بکنن، به این شکل میخواد در مقابل اونها مقاومت بکنه، یعنی با دست خالی به معنای واقعی کلمه. آقایان لطفاً با ما بمونید. میخوام بخشی از ویدیوهایی که بعضی از مخاطبان ما فرستادن رو پخش بکنم. این اشاره رهبر جمهوری اسلامی به وجود تنگ دستی در ایران در شرایطی بیان میشه که اتفاقا نگرانی ها از ناتوانی در تامین مایحتاج زندگی هم به شدت رو به افزایشه. با درود به برنامه خوب ایران اینترنشنال. امروز 25 آذر 404 این سه قلم شدن 300,000 تومان. خدا لعنتتون کنه، ایشالله که خدا نابودتون کنه، خدا لعنت کنه جمهوری اسلامی رو. دیروز رفتم قرص پروستاتان گرفتم. قرص پروستات یه جعبهش شده 210,000 تومان. همین قرص رو من
ماه پیشم گرفتم 50 خورده. خب حالا ما میگیم که مثلا شیر و ماست و پنیر و اینا گرون شده ما نمیخوریم، ولی دارو رو نمیشه. واقعا من از این به بعد تصمیم گرفتم حالا مثلا من این قرص رو که دارم هر روز میخورم دیگه مثلا یه روز در میونش بکنم دیگه، چون نمیدونم تا که باید این مردم بشینن تو خونه و هیچی نگیم. بیایم بیرون دیگه، یه کاری بکنیم، یه حرکتی، یه جنبشی. این چه وضعی آخه برای ما درست کردن؟ آقای ماشینشان، در میان بحران مشروعیت اخلاقی و حقوق بشری در ایرانی، مشکل اقتصادی هم که چیز فنی تری هست مزید بر علت شده برای فشار بر جمهوری اسلامی. الان آیا هیچ اهرمی در دست داره به خصوص با این فشارهای حداکثری، تحریم‌های فزاینده، هیچ کاری میتونه در کوتاه مدت حکومت بکنه که کمی از این فشارها کم بکنه؟ من معتقدم که کارهای زیادی حکومت میتونه انجام بده اتفاقا. البته که بدیهی ترین نخستین کاری که باید انجام بده حرکت به سمت برداشتن این تحریم ها و تغییر این شرایط. منتها حاضر نیستن که از اولویت های ایدئولوژیکشون کوتاه بیان و زندگی و معاش روزمره مردم رو در اولویت قرار بدن. خود این یک تصمیم، یک انتخاب، فراموش نکنیم. ولی به هر حال با وجود همه شرایطی، با همه عواملی که الان در جریان هست و شرایطی که به وجود آمده برای ایران، باز هم من معتقدم که ابزارهای زیادی در اختیار دولت، در اختیار حکومت برای تغییر دادن وضع موجود. دست کمترین کاری که حکومت میتونه الان انجام بده اینه که فشار رو روی مردم کمتر کنه. یعنی اینکه، یا به عبارت بهتر بذارید اینجوری بگم، که فشار رو بیشتر نکنه. شما ملاحظه میکنید که در همین یک ماه اخیر چند تا فشار مضاعف از طرف دولت، سیاست‌های آگاهانه، تصمیماتی که سیاستگزار گرفته علیه مردم. به عبارتی در حال حاضر ما می‌دونیم که اولویت حکومت خب زندگی و معاش مردم نیست، اما میتونن حداقل این فشارها رو کمتر کنن، یا حداقل الان این مسئله بنزین خب در طول همین یکی دو ماه اخیر اتفاق افتاده. سایر سیاست‌هایی که سیاست‌های ارضی، مسائل دیگه‌ای که الان دارن ادامه میدن، ولی ابزارها به هر حال در اختیار سیاستگزار زیاده، میتونن این کار رو انجام بدن ولی نمی‌کنن چون براشون اولویت نداره. برعکس من معتقدم که اتفاقا آگاهانه حکومت تصمیم گرفته که هزینه شرایط موجود رو از جیب مردم بپردازه تا جایی که امکان داره این وضعیت فعلی رو ادامه بده تا به اولویت‌های خودش برسه. آقای برزگر، ما دسترسیمون خب در ایران بسیار محدود هست. میدونیم که اکثریت قابل توجهی مخالف حکومت هستن، اما در جریان همون جنگ 12 روزه هم دیدیم ممکنه بعضی از کسانی که همینقدر ناراضی هستن از وضعیت اقتصادی یا حتی از وضعیت اجتماعی هم کاملا 180 درجه با حکومت مخالف هستند، در یک شرایط جنگی بگن نه من با جمهوری اسلامی مخالفم، اینام خیلی بدن ولی کشور خارجی به ما حمله کرده، نمیشه که کاری نکنیم. من نمیدونم تعدادشون چقدر هست ولی بودن عده‌ای در جریان جنگ 12 روزه. چقدر فکر میکنید که خامنه‌ای میتونه روی اون بخش حساب بکنه؟ بخشی که حزب اللهی و طرفدار حکومت نیستن اما در صورت یک مداخله دوباره خارجی ممکنه به صورت موقتی هم که شده پشت حکومت رو بگیرن. به نظر من اساساً جایی برای همراهی باقی نمونده. اگر کسانی هستند، بله واقعا هستند، بگذاریم از اونهایی که سیم کارت سفید میگرفتند، راندخار بودند، پای سفره انقلاب نشستن همشون و در اون 12 روز ناگهان مثل خود علی خامنه‌ای یادشون افتاد که ایرانی وجود داره و متاسفانه به نظر میرسه که ارتباطمون با آقای برزگر قطع شده. آقای ماشینشان، از این فرصت استفاده کنم همین سوال رو از شما بپرسم. آقای برزگر اتفاقا به دارندگان سیم کارت ارتباطمون دوباره برقرار شد. آقای برزگر، کاملا میفهم اون بخش الیت طرفدار جمهوری اسلامی سفیدشو سیم کارت سفید دارو نمیگم، بالاخره هستن آدمای واقعی روی زمین که نگاه دیگری دارن. چقدر به نظرتون میتونه اونها سرمایه گذاری بکنه خامنه‌ای و اونها رو بزرگتر کنه؟ بله، عرضم این بود که جدا از اون افراد، کسانی که پای سفره انقلاب نشستن و ناگهان وطن دوست شدن، بسیاری از مردم ایران، حتی کسانی که در واقع به نوعی در واقع میگفتند که حملات اسرائیل و آمریکا باعث تضعیف جمهوری اسلامی میشه و در نهایت به سود آینده ایران هست، همه اون افراد هم از این که کشورشون، میهنشون هدف حمله خارجی قرار بگیره ناراحت بودن. کسی از این وضعیت
وضعیت خوشحال نبود. منتها مسئله این هستش که جمهوری اسلامی اتفاقا خود این جمهوری اسلامی بود که صدای مردم رو در این 47 سال از مردم گرفت. مردم صدایی نداشتن، قدرت تاثیرگذاری نداشتن که بخوان به عنوان یک عنصر تعیین کننده در تصمیم گیری هایی که در اسرائیل یا آمریکا میشد نقش داشته باشن و بر اون تصمیمات تأثیر بگذارن. این بی صدایی مردم ایران نتیجه سرکوب های مستقیم جمهوری اسلامی است. ولی همون مردم علیرغم همه این دشواری ها دلبسته ایران هستند. امروز هم اگر تا این حد مسیر مردم ایران از جمهوری اسلامی جدا شده، دقیقاً به همین علت هستش که دلبسته ایران هستند، نگران آینده ایران هستند، نگران امروز ایران هستند، نگران وضعیت فرزندان خودشون در آینده هستند. آینده‌ای که جمهوری اسلامی حتی از امروز ایران ویرانترش داره میکنه و برای نسل‌های بعد باقی میگذاره. بنابراین دلسوزی برای کشور، برای ایران، اساساً اعتبار اون رو نمیشه به حساب جمهوری اسلامی ریخت. تکلیف این دو و مسیر این دو مدت هاست که به طور کامل از هم جدا شده و این یک واقعیت عینی است، تحلیل سیاسی نیست، چیزی است که مردم به طور روزمره دارن زندگی میکنن. شما ببینید جمهوری اسلامی حتی هوا رو به اسلحه تبدیل میکنه برای کشتار شهروندان. اون وقت علی خامنه‌ای میگه که مشکلی نیست. همون روزم که اون مداح اومد از خوزستان راجع به وضعیت بد آب و هوای خوزستان صحبت کرد، دیدید که اون رو هم در واقع ناچیز شمرد و گفت اصلا مشکلی نیست، ما موفقیت‌های بیشتری داریم. اینکه بنزین رو به اون شکل آمدانه در پتروشیمی تولید بکنن و بعد این رو بسوزونن، این مازوت سازی، این در واقع نداشتن برنامه یا دزدیدن آب، مثل دزدیدن نفت، مثل هر چیزی دیگه در کنار کشتار و سرکوب، خب نشون میده که جمهوری اسلامی نسبتی با ایران نداره. یک همون چیزی که از قدیم خمینی هم میگفت، غنیمتی است که به دست اسلام افتاده، یا به قول خود خامنه‌ای به صراحت این رو گفته، عین کلمه خودش هستش که دشمنان به دنبال این هستن که ایران رو از چنگ جمهوری اسلامی خارج بکنن. خود اونها همین تصور رو دارن که ایران رو غنیمت گرفتن و در چنگال خودشون دارن. فردا روزی هم اگر براشون در ایران نشه، مثلا برن توی یمن هم بتونن اونجا چپاول بکنن، میرن اونجا. در واقع مثل گروه ملخی هستن که به یک مزرعه حمله میکنن و وقتی که اون مزرعه رو نابود کردن کوچ میکنن و به مزرعه دیگری هجوم میبرن. این در واقع اون فرقه‌ای که به معنای واقعی کلمه تبهکار هست، ماهیتش این هست که می‌بینیم که همین روش و منش رو گروه‌های نیابتی جمهوری اسلامی هم به عنوان نمونه‌های کوچکتر جمهوری اسلامی در کشورهای خودشون عملاً اجرا کردن. بنابراین برای مردم کاملاً مشخص است که دلبستگی به ایران هیچ ربطی به جمهوری اسلامی نمیتونه پیدا بکنه، مگر همونطور که گفتم اون راندخاران، اون نشستگان پای سفره انقلاب باشن که بخوام به این شکل خدعه بکنن و از ایران و وطن و اینها در اون دوران صحبت بکنن و بعد هم اینها رو به باد فراموشی بسپارن. مثل این سخنرانی‌های اخیر خامنه‌ای، همین سخنرانی امروزش که می‌بینیم از حرکت به سمت انقلاب و اسلام صحبت میکنه، نه از حرکت به سمت ایران و ساختن ایران. ممنونم از هر دوی شما. جمشید برزگر، روزنامه‌نگار و تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و محمد ماشینچیان از استودیو دیگر ما در واشنگتن. دیفنس نتورک گزارش داده آمریکا با دقت تلاش‌های چین رو برای کمک به جمهوری اسلامی در بازسازی ظرفیت‌های موشکی زیر نظر داره و اطلاعات مربوط به این اقدامات روزانه در اختیار اسرائیل قرار می‌گیره. این گزارش میگه پکن با تحویل محدود تجهیزات نظامی، مواد صنعتی و کالاهایی با کاربرد دوگانه به تهران کمک می‌کنه. این گزارش گفته ایران برای تولید سوخت جامد موشک‌ها مقادیر زیادی آمونیوم پرکلورات و دیگر مواد شیمیایی رو از چین خریداری کرده. همزمان فاینانشال تایمز هم میگه تهران با به نمایش گذاشتن مجموعی از تسلیحات در نمایشگاه پارک ملی هوافضای ایران تلاش میکنه به افکار عمومی پیام آمادگی برای هر گونه درگیری احتمالی با آمریکا و اسرائیل رو منتقل کنه. این گزارش میگه نگرانی‌ها در داخل ایران فزاینده است و برخی کارشناسان بر این باورند که از سرگیری درگیری نظامی دیگه فقط یک احتمال نیست، بلکه مسئله زمانه. خبرنگارمون آرش علایی از کنگره آمریکا به ما پیوسته. آرش، گزارش جالبی است، اما چقدر میدونیم در مورد اینکه آیا این کمک‌های چین استراتژیکه یا اینکه مثلا چند شرکت واقعا محصولاتی رو که میتونه کاربرد دوگانه داشته باشه فقط دارن به ایران صادر میکنن؟ به نظر میاد این مشکلی که آمریکایی‌ها با چین دارن از لحاظ مواد شیمیایی، نه فقط در مورد فرستادن
موادی که کاربرد دوگانه دارد مثل همین سدیم پرکلورات که میتواند در سوخت جامد موشک، مثلا موشک‌های بالستیک مورد استفاده قرار بگیرد، هم کاربردهای دیگر دارد. حالا ما چون جمهوری اسلامی رو میشناسیم، میدونیم که جمهوری اسلامی وقتی یک کالایی رو میخرد که کاربرد دوگانه دارد، اون کاربرد دوگانه اگه نظامی باشد 100% برای کار نظامی استفاده میشه. این سابقه جمهوری اسلامی است. ما چیز دیگری نداریم. جمهوری اسلامی از تکنولوژی هایی که اصلا قابلیت نظامی نداشتن کاربرد نظامی گرفته است. مثلا از اون جره ثقیل هایی که اینا می آوردن برای ساختمون سازی باید استفاده میشد. از نروژ خریده بودن، از کشورهای اسکاندیناوی خریده بودن، وسط میدونهای تهران مردم رو دار میزدن با این جره ثقیل ها. این تفکر عقب مونده فقه دینی است که الان از تکنولوژی استفاده می‌کند برای اینکه اسلام رو پیش ببرد. و داستان دیفنس نتورک هم جزئیات زیادی ندارد که ما نمیدانستیم. وال استریت ژورنال چند روز پیش گزارش داده بود به نقل از منبعی در دولت آمریکا که 1 ماه قبل در اقیانوس هند در یک جایی یکی از این کشتی‌هایی که پرکلورات سدیم به نظر میاد حمل کرده، یک ماده دوگانه‌ای کاربرد نظامی دارد، احتمالاً پرکلورات سدیم بوده است، از چین می‌برده به ایران. آمریکایی‌ها متوقف کردند و محمولش رو هم منهدم کردند، بعدم اجازه دادن کشتی به راهش ادامه بدهد. برای است که جمهوری اسلامی به دروغ ادعا می‌کند که برنامه تسلیحاتیش و برنامه موشکیش برنامه بومی است. خب نیست. حداقل در جنگ 12 روزه اگر هم می‌توانستند این داستان را انجام بدهند، اسرائیل چنان به این برنامه ضربه زده است که جمهوری اسلامی مجبور است برای خرید مواد شیمیایی رو به چین بیاورد. مسئله اصلی اینجاست. برای اینکه از چین به جمهوری اسلامی برسد، جمهوری اسلامی هیچ توان نظامی و دریایی ندارد که از اینا محافظت کند. کشتیرانی بین‌المللی از بعد از جنگ جهانی دوم امنیتش دست ایالات متحده بوده است. اگر آمریکایی‌ها نخواهند امنیت یک جایی رو بر عهده بگیرند، هر وقت بتوانند وارد هر کشتی در هر جای دنیا بشوند، جمهوری اسلامی غیر از یک قایق‌هایی که آقای ترامپ بهش میگوید اون قایق کوچک‌ها، چیز دیگری ندارد که برسد به اقیانوس هند یا برسد به دور و بر آب‌های سنگاپور و این تانکرها رو نجات بدهد. گزارش هایی هم که ما تا حالا شنیده ایم از چین، مثلا این گزارش دیفنس نتورک این است که اولا چینی‌ها حاضر نیستن فناوری‌های تاپ خودشونو بدن به جمهوری اسلامی. تحلیل‌ها زیاد است. بعضی‌ها میگویند اگر بدن به جمهوری اسلامی، فردا جمهوری اسلامی سقوط کرد. بهترین تکنولوژی‌های چینی رو بدن به جمهوری اسلامی سقوط کنه، یا جاسوس‌های اسرائیلی که در خود ایران هستن اینو بگیرن بدن به اسرائیلیا. تمام تکنولوژی‌های برتر نظامی چینی میفته دست آمریکایی‌ها و چینی و اسرائیلیا. چینی‌ها اینو نمیخوان. و بعد هم نکته بعدی این است که چین با اسرائیل و آمریکا روابط حسنی خوبی داره، با کشورهای حوزه خلیج فارس هم روابط بسیار زیادی دارد. آیا فرستادن سلاح‌های پیشرفته نمیتواند به اینها ضربه بزند؟ این پاسخ میلیون دلاری است که به نظر میاد چین حاضر نیست به خاطر اینکه همچین کاری انجام بده دست به ریسک‌های بزرگ بزند فردا. ممنونم. آرش علایی از کنگره آمریکا با ما. شایان سمیعی کارشناس امنیت ملی هم از ویرجینیا به ما پیوسته. آقای سمیعی، الان گزارش‌های دیگری هم هستش که ایران بخشی از توان موشکیش رو، انبارهای موشکیش رو داره به سمت‌های شرقی‌تر کشور منتقل میکنه. کمک چینی‌ها هم من نمیدونم لوجستیکی است و محدوده یا واقعا به شکل بنیادین، یعنی حکومت چین فکر میکنه که باید پشت جمهوری اسلامی بیسته. آیا اینها نشان میده به ما که جمهوری اسلامی شاید برای یک رویارویی دوم آمادگی بیشتری خواهد داشت و مثل دفعه اول غافلگیر نمیشه؟ عرض ادب حضور شما جناب فرهزاد بسیار گرامی و مردم عزیز ایران. چرا این گونه هست؟ برای اینکه ببینید جمهوری اسلامی با در نظر گرفتن عدم تواناییش در مقابله با اسرائیل در جنگ 12 روزه داره در حقیقت برای یک حمله اشباع کننده خودش رو آماده میکنه که در صورت رویارویی مجدد با اسرائیل به عوض اینه که بخواد کیفیت کار رو بالا ببره، کمیت کار رو بالا میبره و بخواد با حمله پرهیاهو و تعداد زیادی موشک بخواد حداقل اسرائیل رو یک مقداری مورد تنش قرار بده.
از جهت مخالف مسئله هم بخوایم نگاه بکنیم، اسرائیل هم داره سعی میکنه که با روند تخریبی بخواد توانایی جمهوری اسلامی رو از بین ببره و داره سعی میکنه که رصد بکنه ببینه روند همکاری جمهوری اسلامی با چین چگونه هست. همونجوری که میدونیم اسرائیل در چند هفته گذشته اولا میزبان معاون وزیر خارجه تایوان بوده. از طرف دیگه همان گونه که چینی ها از طریق همکاری با پاکستانی ها برای مسائل موشکی داشتن، اسرائیل هم داره سعی میکنه با هندوستان این رفتار رو داشته باشه که یه مقداری هم در مورد اون توانمندی هایی که چین برای پاکستان ایجاد کرده و در جنگش با هندوستان استفاده شده بتونه دست برتر رو به دست بگیره. همه اینها رو که کنار هم بگذاریم میبینیم که جمهوری اسلامی داره کوشش میکنه که برای یک جنگ دومی آماده بشه، اما توانمندی جمهوری اسلامی در مقابل قدرت اسرائیل و حمایت ایالات متحده غیر قابل تصوره. آقای سمیع، هنوز دست کم تا این لحظه که صحبت میکنیم چینی ها مثلا ایالات متحده آمریکا و بریتانیا به اون شکل چتر امنیتی روی متحدانشون نمیذارن. حالا استثناءاتی وجود داره، مثل پاکستان تا اندازه کره شمالی طبیعتا خب بالاخره میشه گفت کشور نیابتی چین هست برای رویارویی با آمریکا، ولی اینطور نیستش که مثل آمریکایی ها که مثلا در منطقه خلیج فارس کلی پایگاه‌های نظامی دارن چنین بلند پروازی هایی دست کم در این لحظه داشته باشن. حالا یا تصمیم سیاسی است یا فکر میکنن که آمریکایی ها نخواهند پذیرفت. در مورد ایران چطور؟ آیا این سیگنال هایی که داریم میبینیم، مثلا فرستادن بعضی مواد، معنای بزرگتر داره؟ آیا فکر میکنید چینی‌ها به صورت استراتژیک ممکنه بخوان پشت جمهوری اسلامی رو بگیرن در مقابل یک حمله احتمالی، یا فکر میکنید فقط حمایت‌های سمبولیک است و اگر پا به درگیری بکشه اونها عقب نشینی خواهند کرد؟ بنده بیشتر بر این باور هستم که اینها حمایت‌های سمبولیک هست که فقط بتونه جمهوری اسلامی رو به عنوان نوکر خودش در منطقه نگه داره. همونجوری که دوست خوبمون جناب علایی هم در گزارششون فرمودن، چین هیچ علاقه‌ای نداره که توانمندی‌های نظامیش در جایی استفاده بشه که بعد ممکنه به دست اسرائیل یا ایالات متحده بیفته. پس چین فقط و فقط سعی میکنه از رفتار کجدار و مریضی تبعیت بکنه که در حقیقت به خودش اجازه این رو بده که از یک سو به جمهوری اسلامی بگه ببین من تا اونجایی که توانم میرسید از شما حمایت کردم، و از سوی دیگر هم به ایالات متحده و اسرائیل این سیگنال رو بده که من هیچ علاقه‌ای به حفظ حکومت جمهوری اسلامی ندارم. منافع چین براش بسیار مهمه و منافع چین در منطقه خاورمیانه و کشورهای حوزه حاشیه خلیج فارس براش بیشتر از حفظ جمهوری اسلامی مهمه. ولی اون خب بیشتر اقتصادی آقای سمیع اینطور نیست و به نظر میرسه که کم و بیش هم تامین شده، به خصوص توسط سعودی‌ها تا اندازه توسط اماراتی‌ها. خب ایرانی‌ها هم که بالاخره 1 میلیون 2 میلیون بشکه نفتی رو حالا قانونی غیر قانونی میفرستن، ولی به نظر نمیرسه که خاورمیانه به طور کلی ایران به طور خاص عمق استراتژیک پکن باشه. نه خیر، عمق استراتژیک پکن نیست. همین رو دارم عرض میکنم که چین در حقیقت به جمهوری اسلامی خواهد گفت که شما برای من ممکنه مهم باشید ولی اونقدر ارزش ندارید که من تمام توانمندی های خودم رو روی شما سرمایه گذاری بکنم. چین در حقیقت جمهوری اسلامی رو داره ازش استفاده میکنه که بخواد منافع خودش رو با سایر کشورهای منطقه حوزه خلیج فارس به ویژه عربستان و قطر پیش ببره. چین در حقیقت داره از جمهوری اسلامی استفاده ابزاری میکنه و جمهوری اسلامی اونی هست که متوجه واقعیت نیست و عمق فاجعه رو درک نکرد. ممنونم از شما. شایان سمیع، کارشناس امنیت ملی از ویرجینیا. بعد از قرار گرفتن سپاه پاسداران در فهرست سازمان‌های تروریستی کانادا، یک نماینده محافظه‌کار پارلمان میگه اتاوا راه حل قانونی مشخصی برای حفاظت از ایرانیانی که سربازی اجباری رو در سپاه گذروندن ارائه نداده. گارنت جنس در مصاحبه با خبرنگارمون مهسا مرتضوی توضیح داده چطور بی‌توجهی به لایحه 350 باعث تصمیم‌های ناهماهنگ مهاجرتی در این کشور در قبال ایرانیان شده. خود خبرنگارمون مهسا مرتضوی از تورنتو به ماست. مهسا، دقیقاً مشکل افرادی که الان سربازیشون رو در سپاه گذروندن چیه؟ چه اتفاقی براشون میفته؟
فرداد همونطور که خودت گفتی گارنت جنس شاید بهترین فردی باشه که مشکلات قرار گرفتن سپاه پاسداران در لیست گروه‌های تروریستی رو درک بکنه، به خاطر اینکه او فردی بوده که لایحه قرار گرفتن سپاه پاسداران در فهرست گروه‌های تروریستی در کانادا رو در سال 2018 به مجلس برده. این لایحه تصویب شد و همونطوری که شاید خود تو و بسیاری از بینندگان ما بدونن این اقدام 6 سال طول کشید تا انجام بشه. شاید بشه گفت در حال حاضر مشکل کلیدی کلمه اجبار در سربازی هست، به دلیل اینکه کسی که در یک سازمان تروریستی عضو شده باشه در کانادا دیگه امکان مهاجرت نداره، امکان ویزا گرفتن نداره و سربازی اجباری در واقع در قانون جدیدی که در نظر گرفته شده اجبار به معنای کامل کلمه محسوب نمیشه، چیزی که در حکمی که اخیراً هم صادر شده برای یک فردی که با سابقه خدمت سربازی در سپاه پاسداران اینجا با وضعیت پناهندگی بوده و بعداً حکم در واقع گرفتن اقامت دائم او رد شده، نشون داده شده که این مشکل همچنان وجود داره. صحبت کردم با گارنت جنس، بشنویم تکه‌هایی از صحبتش رو، بعد ما بقیه توضیحاتم رو ادامه خواهم داد. یک، مجبور بوده یک دوره خدمت اجباری در آن سازمان را بگذراند. 2، بیش از مدت خدمت اجباری در آن سازمان نمانده باشد. 3، و در زمان حضورش مرتکب هیچ عمل تروریستی یا جنایت‌آمیزی نشده باشد. اگر این 3 معیار برقرار میشد، لایحه من از آن افراد محافظت میکرد. ما نباید قربانیان سربازی اجباری را مجازات کنیم، بلکه باید کسانی را هدف قرار دهیم که داوطلبانه به سازمان‌های تروریستی پیوستند یا در آنها موندند و البته کسانی که مرتکب جنایت شدند. به طور طنزآمیزی ما راه حل رو برای دولت لیبرال فراهم کردیم تا به نگرانی خودشون پاسخ داده بشه، اما پس از فهرست‌گذاری اونها پیشنهادهای ما رو برای انجام درست و مؤثر این کار اجرا نکردند. با توجه به ابهام قانون آیا میشه گفت تصمیم افسرها ممکنه کاملا متفاوت و موردی باشه و هر پرونده رو همونطوری که دوست دارن و به سلیقه خودشون ارزیابی بکنن؟ بله، در غیاب یک قانون روشن احتمال تصمیم‌گیری‌های متفاوت و متناقض بسیار بالا میره. برداشت من از قانون فعلی اینه که فردی که عضو یک سازمان فهرست شده بوده غیر قابل پذیرشه، بدون اینکه هیچ استثنایی برای کسانی که مجبور بودن در آن سازمان باشن وجود داشته باشه. اصلاحات 350 این ابهام رو برطرف می‌کرد و در نبود اون خطر بی‌ثباتی و تفسیرهای متفاوت وجود داره. مثلا خود وزارت مهاجرت و پناهندگی قبلا اعلام کرده بود سربازی به تنهایی دلیل رد درخواست مهاجرت نیست. اما میخوام ازت بپرسم شواهد روی زمین چی رو نشون میده؟ واقعا آیا اینطور هست؟ با توجه به پرونده هایی که اخیراً حالا حکمش صادر شده یا کسانی که برای ایران اینترنشنال ایمیل نوشتن، نامه نوشتن، خود من رو در موقعیت های مختلف دیدن و با من صحبت کردن، به نظر میاد کسانی که سربازی اجباری خودشون رو در سپاه پاسداران گذروندن در حال حاضر در کانادا با مشکل برخوردن. اما چیزی که وزارت مهاجرت و پناهندگی میگه، همونطور که خودت هم گفتی، میگه صرف سربازی در سپاه پاسداران دلیل رد اقامت یا درخواست ویزا نیست. اما چیزی که مشخصه همونطور که پیش از صحبت گارنت جنس هم گفتم، موضوع اجباری بودن سربازی هستش. در نامه‌ای که وزارت مهاجرت و پناهندگی برای من فرستاده نوشته، توضیحش این هستش که اجبار به معنی این هست که جون کسی به خطر بیفته اگر از سربازی رفتن امتناع بکنه. اما این چیزی نیستش که در ایران رواج داره و کسی که به هر حال 19 ساله هست نمیتونه تصمیم بگیره که بره سربازیش رو یا نره، یا اصلا از آینده مهاجرتیش اطلاع نداره. به نظر میرسه که الان بهترین راه این هستش که کسانی که درگیر این موضوع هستن با نمایندگان مجلس منطقه خودشون تماس بگیرن و نگرانی‌های خودشون رو بر اساس همون بیل 350 اعلام بکنن تا بتونن یه راهکاری رو پیدا بکنن. فرداد. ممنونم از تو مهسا مرتضوی، همکارم از تورنتو کانادا. با ما اون پایین در زیرنویسا نوشته بودیم نماینده آمریکا، نماینده کانادا است. کاوه شهروز حقوقدان و فعال حقوق بشر هم از تورنتو به ما پیوسته. آقای شهروز، علیرغم تلاش‌ها برای شفاف‌سازی به نظر می‌رسه که هنوز ابهامات زیادی وجود داره و بالاخره می‌دونیم موارد بسیار زیادی بوده که کسانی خدمت سربازی در سپاه گذروندن با مشکل گرفتن روادید روبرو شدن. برعکسش هم بوده کسانی بودن که خیلی فراتر از اون در سپاه فعالیت داشتند و تونستن حتی شهروند بشن. این ابهامات به نظرتون چه راهکاری داره در داخل کانادا؟
سلام جناب فرهزاد. متاسفانه همونجور که میگین این مشکل وجود داره. این مشکل ما میبینیم با اینکه دولت پیشین، دولت آقای ترودو به ما وعده داده بود که افرادی که مجبورن برن سربازی در سپاه پاسداران اینها تروریست شناخته نمیشن. متاسفانه در عمل میبینیم که این اتفاق نیفتاده و خیلی مشکل دارن. به نظر من بهترین راه برای اینه که دولت یه راهنمایی بده، یک گایدلاین به قول اینا بده و بگه که اگه کسی مجبور شده که بره در سربازی خدمت بکنه، در سپاه خدمت بکنه، اون فرد جزء این لیستینگ تروریست نیست و اون فرد میتونه مثلا هر کسی دیگه‌ای درخواست اقامت کانادا رو بکنه. این بهترین راهه. تا حالا که دولت قدمی بر نداشته، امید هست که شاید دادگاه دولت رو مجبور بکنه که اما متاسفانه این پرونده جدید آقای ودیعتی که به نفع ایشون دادگاه رأی نداد یکم ما رو ناامید کرد از این نظر. از منظر اگه کسی در داخل کانادا باشه، یک حقوقی بخواد، شهروندی بخواد، اینا رو میفهمم. ولی اگه این نفر از خارج از ایران گذرنامه ایرانی داره بخواد وارد کانادا بشه، خب دولت کانادا مسئولیت حقوقی که نداره حتما به اونها روادید بده. چرا اتفاقا بعد این دردسر رو کانادا بر خودش بخره که بخواد غربالگری بکنه که چه کسی در سپاه بوده، چه کسی نبوده، چه کسی تروریستی بوده؟ من به عنوان ایرانی میفهمم چقدر دردناکه. بالاخره کسی که به طور اجباری رفته سربازی در داخل سپاه، خب چرا نباید حق داشته باشه به کانادا بره؟ از منظر انسانیش کامل میفهمم. اما از نگاه دولت کانادا چرا اصلا باید این دردسر رو به جان بخرن؟ خب دولت کانادا ادعا داره که دولتی است که به عدالت اعتقاد داره و به نظر من خیلی عادلانه است که اگه کسی درخواست میکنه که مهاجرت بکنه به کانادا، اپلیکیشنش عادلانه بهش بررسی بکنن. و متاسفانه میبینیم در عمل همونجور که خودتون اشاره کردین، افراد بالا رتبه سپاه پاسداران میتونن به کانادا بیان، اما کسانی که مجبور بودن برن در سپاه فعالیت بکنن، این افراد این مشکل رو دارن و نمیتونن وارد کانادا بشن. این به نظر من برعکس ارزش‌های اصلی کاناداست و خیلی خیلی مهمه که کانادا به همه کسانی که میخوان وارد این کشور بشن قشنگ نگاه بکنه، بک‌گراندشون رو چک بکنه و مطمئن بشه که کسانی که میان به کانادا افراد درستی هستن. اما نباید نامنصفانه رفتار کرد در این مورد. ولی انصاف و برابری و اینها هم در محدوده قلمروی کشور هست دیگه، نه؟ به خصوص الان که این موج ضد مهاجرت هست، من میخوام از اون منظرم یکم به داستان نگاه بکنیم. برای یک رای دهنده متوسط کانادایی که ایرانی تبار هم نیست، خیلی هم دغدغه خاورمیانه و حقوق بشر نداره، چرا اصلا کشورش باید چنین ریسکی رو بپذیره که از ایران، از افغانستان، از کشورهایی که بالاخره حکومت‌هایی دارن که اقدامات خطرناکی رو انجام میدن، شهروندانی دارن که ریسکشون بالاتر میتونه باشه از شهروند مثلا اگر هندی تبار بخواد بیاد به کانادا؟ چرا باید کشور اصلا چنین ریسکی رو بپذیره که بعد ببینه آیا اون واقعا سپاهی بوده، سپاهی نبوده، پول سپاهو در کانادا جابجا میکنه یا نمیکنه؟ میفهمید منظورم چه است دقیقاً؟ متوجه هستم و این 100% ریسک هست، اما به نظرم این کسانی که زمانی مجبور بودن در سپاه به صورت نه به صورت داوطلبانه اما مجبور بودن برن در سپاه سربازیشون انجام بدن، خیلی از این افراد با جمهوری اسلامی مخالفن. خیلی از این افراد هم میشناسم شخصا که در زمان تظاهرات زندگی آزادی فعالیت میکردن و واقعا ارزش‌های درستی دارن و تحصیلات خوبی دارن و میتونن واقعا به کانادا کمک بکنن. 100% این ریسک هست، اما خب این در هر مورد کسی که تقاضای مهاجرت میکنه این ریسک وجود داره و خب مهمه افراد مناسب رو برای مهاجرت به کانادا انتخاب کنید. ممنونم از شما. کاوه شهروز حقوقدان و فعال حقوق بشر از تورنتو کانادا. کشورهای اروپایی با حضور نمایندگان بیش از 35 کشور در لاهه هلند نهادی برای جبران خسارت‌های جنگ به اوکراین تشکیل دادند. سند تشکیل این کمیسیون بین‌المللی دعاوی با حضور رهبران 3 کشور اوکراین، هلند و مولداوی با حضور دبیرکل شورای اروپا امضا شد. این نهاد به اوکراینی‌ها امکان میده برای خسارت‌های ناشی از اقدامات روسیه از زمان آغاز جنگ اوکراین درخواست غرامت کنند. هر جنایت جنگی روسیه باید عواقبی برای کسانی که مرتکب آن شده‌اند داشته باشد. ما انتظار داریم که هر مکانیزمی برای جبران خسارت از کمیسیون ثبت خسارات و مطالبات گرفته تا پرداخت‌های واقعی شروع به کار کند و از حمایت بین‌المللی قوی و کافی برخوردار شود
تا مردم واقعا احساس کنند که هر نوع خسارت ناشی از جنگ قابل جبران است. این جنگ و مسئولیت روسیه در قبال آن باید به نمونه روشن تبدیل شود تا دیگران آرزو نکنند که تجاوز را انتخاب کنند. لیلی نیکفر خبرنگارمون از بروکسل به ما پیوسته. لیلی، درباره این کمیسیون به ما توضیح بده، چطور کار میکنه، چقدر قدرت اجرایی خواهد داشت؟ این کمیسیون در واقع یک مرحله از یک سازوکار 3 مرحله‌ای هست. مرحله اولش در سال 2023 در بهار 2023 به عنوان یک سامانه ثبت خسارت برای اوکراین توسط اتحادیه اروپا تصویب شد. 1 سال بعدش در واقع به اجرا در اومد. بهار سال 2024 این سامانه راه اندازی شد و حالا خسارت‌ها در اون ثبت شدن. مرحله دومش این کمیسیونه. تا الان 80,000 تا درخواست ثبت خسارت و دریافت غرامت در این سامانه ثبت شده. این کمیسیون حالا با یک در واقع دفتر فیزیکی در لاهه افتتاح شده، ولی زیر نظر شورای اروپا کار میکنه. کارش این هست که با یک سری تیم‌های حقوقی و کارشناسان بین‌المللی در واقع این سندها رو که دریافت کرده راستی آزمایی میکنه، سند حقوقیش رو بررسی میکنه که آیا در واقع لازم اجرا میتونه باشه در قوانین بین المللی یا نه، و اینکه حالا اگر خسارت میتونه دریافت کنه چه میزان میتونه این خسارت رو دریافت کنه، اینها رو مستند میکنه در واقع. اما این کمیسیون نمیتونه حکم صادر کنه، نمیتونه دستور قضایی بده، نمیتونه چیزی رو به تنهایی اجرا بکنه و اجرای اون موکول میشه به آینده، یعنی دریافت خسارت، دریافت غرامت یک سازوکار دیگری است که یک صندوقی است که هنوز معلوم نیست که محل تامین بودجه این صندوق چی است. آیا دارایی‌های مسدود شده روسیه در اتحادیه اروپا است یا نه، که خب بسیاری از رسانه‌ها میگن که اتحادیه اروپا برای تسریع راه اندازی این دفتر در لاهه میخواد که در واقع اون بستر قضایی که کشورهایی که مخالفن برای استفاده از دارایی‌های بلوکه شده روسیه رو راضی بکنه و بگه این بستر قضایی وجود داره. اما نکته جالب در مورد این هست که این خسارت‌ها فقط توسط مردم عادی در اوکراین ثبت نمیشن، هم افراد در واقع حقیقی، هم شرکت‌ها یعنی افراد حقوقی و هم دولت میتونه ادعای خسارت بکنه. یعنی تمام خسارت‌هایی که به زیرساخت‌ها، به نهادهای دولتی، به مدارس، بیمارستان‌ها، افراد، شرکت‌ها و همه نهادها ثبت شده، وارد شده، میتونه در این سامانه ثبت بشه و دریافت غرامت بکنه. یعنی دولت اوکراین هم خودش میتونه اون خساراتی که روسیه به زیرساختاش وارد کرده رو از طریق این سامانه درخواست بکنه که غرامتش پرداخت بشه. اما خب میدونیم که همونطور که اجرای این سامانه بیش از 1.5 سال طول کشیده، حالا این مرحله کمیسیون هم اونطور که رسانه ها میگن یک بوروکراسی طولانی داره و هنوز زمان میبره که این 80,000 تا پرونده‌ای که تا الان توش ثبت شده و قراره این پرونده ها هم اضافه بشه همشون بررسی بشه، سندسازی بشه و به عنوان یک پرونده حقوقی آماده بشه و کاملا بتونه در واقع در نهادهای بین المللی در بین اتحادیه اروپا هر کشوری که در واقع نگرانی قضایی داره بتونه این رو به صورت مستند نشون بده و رفع نگرانی بکنه از اعضا. ممنونم از تو همکارم لیلی نیکفر خبرنگارمون از بروکسل با ما. و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید. مثل همیشه این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال هم ببینید و طبیعتاً تیکه های مصاحبه ها و گزارش های مختلف رو هم میتونید در شبکه‌های اجتماعی ایران اینترنشنال دنبال کنید. تا فردا و برنامه بعدی، بدرود.